خود این تحریک را انسان که توغمونه، خود این نهضت را توغمونه، یک خصوصیت و یک پیغام تربیت دینی اینی است عزیزان من که خود عاشورا یعنی مشکلات، خود عاشورا یعنی بحران، خود عاشورا یعنی سختی ها، خود عاشورا یعنی مصیبتی عظیم. لذا امام ابو عبدالله علیه السلام که از این بحران استفاده کرد، خود خورا برد د منیزی مشکلات خود خورا اندخت. در دیگه معنی یعنی ای که مشکلات را استقبال کست کرد، استقبال از سختی ها، استقبال از مصیبت ها، استقبال از مشکلات. شما در زندگی آهی خو مشکلات کست مین گرنیم. یکی از وجوهاتی که مو مشکلات مو را زمینگیر مونه و از بین مبره، چی در مشکلات خانگی خو بگر، چی در مشکلات سیاسی اقتصادی و فرهنگی هر چیز، مو است که روبرو نموشی به مشکلات. در علم نفسیات ایر مگه که اگر مو میخوای مشکلات خو را حل کنی، باید خود خود بندازی در به مشکلات. از زنی من سروران عزیز، لذا نکته تربیتی کربلای امروز که میخوایم در خدمت شما بگم در کم مختصر وقت ایه که مو به مشکلات باید بوری خود خود را روبرو کنیم، از مشکلات ما فرار نکنیم. در دیگه الفاظ ای که شما هم تجربه دارین، یعنی زندگی انسان را مشکلات درگیر مونه میگره. انسان مشکلات ناجوریر میگرنه، انسان مشکلات خانوادگیر میگرنه، انسان یه گفت فردی بسیار مهم خانوادگی خود میگن از گیرشی موره فوت مونه. بعضی از افرادها را، بعضی از خانواده‌ها را انسان میگرنه که وقتی که مرش مصیبت مایا میگنی که در مرحله وار بسیار در کم مدت اهم فرد خانه خود از دست خو میده، خداوندی متعال از گیرش میگیره. لذا امکان نداره که ما شما در مشکلات مبتلا نباشیم. لیکن اگر در این مشکلاتی که ما مبتلا مشیم، حتما مبتلا مشیم، اگر ما روبرو نشیم و فرار کنم، دیگه اونجا کار از ما تمام است. اونجا امکان داره که دنیا و مشکلات دنیا ما را زمین گیر کنه. خداوندی متعال در منی قرآن گفته سنت الهیه، این سنتی از ماست که ما انسان ها را مورد آزمایش و مورد بلا کست قرار میدم. و ما منی تاریخ انبیاء علیهم السلام تو منی از اول از آدم علیه السلام بگر تا آخرین پیشوایان دینی از مو ائمه معصومین علیهم السلام از مو، اینها زندگیش آرامش نداشته بود از لحاظ دنیوی، از لحاظ معنوی اغلب بید. رسول گرامی اسلام را که انسان زندگیش توغ منه که افرادها شیر ساحر مگه، افرادها شیر جادوگر مگه. این زندگی انبیاء علیهم السلام را توغ منی، زندگی خاتم الانبیاء را توغ منیم، زندگی خود امام علی علیه السلام را توغ کنی که همسر شیر که چطور مورد ظلم قرار دادن، هم کده زنا، هم کده کلانترین مشکلی که ابو عبدالله علیه السلام مانند اکبر را که روبروی خو میگن پرپر شده رही از دنیا درو مورد درو جوان قاسم خور درو میگن بهترین افراد را، بهترین انسانها را و بهترین یاران خور که روبروی خو میگن درو شهید مشزانی من. اینها مشکل بود دیگه، اینها مشکلات است. مو میخوانیم که خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، معیار بهترین عمل، معیار بهترین و خوب و حسن، یعنی حسن عمل انسان ها معیارش ترازوشی است که در مورد بلا است اینا مبتلا میشن. امام حسین علیه السلام در محضر پدر بزرگوارشی آموخته بود، درس حاصل کرده بود که در طی از که مسیر ایمان کو طی کنه، این سفر خور که سبب در قاب قوسین او ادنا، امکان نداره که مشکلات روبرو نشنه، مشکلات نفسگیر، مشکلات بسیار سخت. امام علی علیه السلام فرزند خمایه چی مگه؟ مگه ان امرنا صعب مستعب لا يحمله الا عبد مؤمن امتحن الله قلبه للایمان. راهی ازمو، سفری ازمو، اینا بسیار صعب است، مستعب است، مشکلات را باید تحمل کنی. لا يحمله، کسی را برداشت نمیتونه، حمل نمیتونه، یعنی يحملو برای پشت خود میتونه کسی را سوار کنه. کی مونه؟ الا عبد مؤمن، کسی که مؤمن است، کسی که رابطه شی کد پروردگار عالم محکم است. امتحن الله قلبه للایمان، پروردگار عالم قلب زور امتحان مونه از نگاه ایمان که ایمان از چقدر مضبوط است.
لذا کربلا یعنی ای که بوری د منی سختی ها که است خود که است بندست. امام حسین علیه السلام بنا بر امزی اساس و که مشکلات روبرو شد استقبال به مشکلات رفت مگه قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیره و انا و من اتبعنی و سبحان الله و ما انا من المشرکین. ما دعوت میدم به طرف پروردگار عالم، دعوت از معیار شم بر بصیرت و آگاهی است. باوجود از اینکه ما مشکلات را که خبر استم که روبروی از ما مشکلات است. امام حسین علیه السلام میدانست زنی من آیه قرآن را وحی الهی را میدانست، تفسیرش بهترین خبر بود که ان مع العسر یسرا، که همراه مشکلات یک آسانی هم هسته. شما توقین چقدر دقیق پروردگار عالم گفته که ان مع العسر یسرا، نه که ان العسر ان اليسر بعد العسر، که آسانی بعد از مشکلات است. گفته همراه مشکلات یک آسانی است. یک کسی که دمنی المپیک مورد زحمت میکشه باید مشکلات روبرو شونه، استقبال مشکلات باید بوره، باید یک بدن ساز بره، بدن خوب باید زحمت بکشه و آخر زمانه که کانتست مقابله که درو میخواه بوره بسیاری از خوراک‌ها را باید پرهیز کنه، بسیاری از چربی‌ها را باید پرهیز کنه، دایت شروع کنه در آخر روزها ها که بدن چی او خوبصورتی خود نشو بیده تا در مقابله اول باید، دویم باید، سوم باید. این مشکلات است زنی من برادرانی من، انسان را جور مونه، انسان را کسی میسازه. لیکن در مقابلش اگر انسان ها و قوم ها و ملت ها که مو همیشه در ناز و نعمت کسی پرورش کسی پیدا کنی پیش بوری، او قوم و ملت پیش نمورد زنی من. مو من حیث القوم هم باید توخ کنیم، از لحاظ اقتصادی باید توخ کنیم، از لحاظ سیاسی باید توخ کنیم. کرایسیس هایی که من بریز مو مایه مو باید چیز توجه داشته باشیم که امکان نداره که مو فرار کنی از مصائب ها و مشکلات و مصیبت ها. در راه طریق هدایتی به مردم، در راه طریق به کارهای فرهنگی، کارهای سیاسی امکان نداره که تو به مشکلات که است مبتلا نشنی.